گوش کن، یک داستان را من امروز در یک مجله عربی خواندم، اینو خوب گوش کن. یک خواهر خودش نقل میکنه، میگه من وارد دانشگاه شدم، در دانشگاه درس میخواندم، دختر عفیفه و نجیبه و طاهره بودم، با هیچ بچه سر کار نداشتم، با هیچ کس ارتباط نداشتم. گفت وارد دانشگاه شدم، یک روز از روزها از دانشگاه بیرون می شدم که یک جوان پیش دروازه دانشگاه استاد بود. وقتی که من نزدیک شدم به اون جوان چند کلمه از عشق و عاشقی به من گفت که ای دختر زیبا و قشنگ. گفت امثال از این کلمات به من گفت آنقدر من شرمیدم، آنقدر خجالت خوردم که عرق کردم، بسیار سریع تون را می رفتم، پای من به پای هم می خورد، به خاطری که بار اول بود که ما این سخنها را میشنیدم، تجربه نداشتم بی حیایی و بی شرمی. گفت رفتم، حتی تمام شب از ترس سخنان این جوان مرا خواب نبرد که نشوه که جوان فردا باز پیدا شد. گفت فردا باز به دانشگاه آمدم، دیدم مجله عربی خود این دختر قصه کرده و به این مجله نوشته شده. گفت باز دوباره آمدم، آثار و شوم و گناه. جوان خوب متوجه بود، جوان خوب این رو متوجه باش، خواهر مسلمان خود را آگاه بگردان. گفت بار دوم دیدم که همین جوان به دروازه پنهان استاده است. گفت از اینجا بیرون شدم، باز مرا دنبال کرد تا خیلی راه. چیز نمی گفتم، حرف هم نمی زدم، حتی برایش نمی گفتم از خدا بترس، چون می شرمیدم، می ترسیدم. گفت رفتم پس دوباره به خانه باز فکر کردم. روز سوم باز مرا دنبال کرد، گفت نامه نوشته کرده به سر رای من انداخت، من بر نداشتم. روز دوم، سوم، چهارم شیطان از دیگر. شیطان خیلی صبر میکند، خیلی حوصله میکند تا یک جوان رو به دام بیاندازد. گفت روز از روزها یک نامه پیش پای من انداخت، شیطان دیگر اینجا خیلی فشار آورد سر من. تلاش کردم که از این نامه هم رد شوم، نشد. نامه رو برداشتم، رفتم داخل خانه. وقت باز کردم دیدم که این جوان میگه من پدر ندارم، مادر ندارم، این ندارم، آن ندارم. گفت جوان خیلی خوشگل و زیبا هم بود. گفت من میخوام با تو عروسیش کنم، چون فرار میکنی؟ من از حیای تو، حجاب تو، از محبت تو به الله و رسول خوشم آمده، با تو میخوام ازدواج بکنم. گفت باز هم گرفتم پارهش کردم. میگه بعد از لحظات بود که یک تماس آمد. وقتی گوشی رو بلند کردم دیدم همین جوان به من گفت که گوشی رو قطع نکن، چند لحظه با تو صحبت دارم. یه چند لحظه صحبت کرد، من نفرت داشتم. بعد از لحظات دیگر شیطان به قلب من اثر خود را گذاشت. میگه دلم به این جوان سوخت، اینقدر زارنالگی کرده پشت گوشی شیطان که میفهمی به چه لباس داخل میشه. میدانین عزیزان من، این جوانانی که میروند به پشت گوشی خواهر مسلمان خود را فریب میدهند، چه کلمات نوشته میکنن. آنقدر این جوان بد اخلاق است که پدر و مادر بیزار است از این جوان، ولی آنقدر خود خوش اخلاق جلوه داده به پیش اون دختر. به گوشی نوشته کرده جانم، نفسم، اخلاق داره. اون دختر زشت و تون میگه، ای بسیار به نرمی جواب میگه دوستت دارم، جانم هستی، نفسم است. به خدا قسم دروغ است، جوان دروغ است، خواهر مسلمان دروغ است. اینها این کلمات شیطان است، این کلمات رحمان نیست. این کلمات را الله به زبان جاری نکرده، شیطان جاری کرده است. بلند بگوین الله اکبر. گفت بعدش شروع شد دیگر. گفت هر روز که می رفتم به دانشگاه موترش میورد، به موترش سوار میشدم، این طرف آن طرف چکر میزدیم، میرفتیم به کافه شاپ، اونجایی که چای میخورن، غذا میخورن. گفت یک روز به من گفت که بریم در یک تعمیر دارم، من به تعمیر برو. گفت دختر گفت من رفتم همراهش. وقتی که رفتم داخل اون آپارتمان شدیم، گفت خانه ها بود، دروازه ها را باز کرد، کسی نبود. رفتیم داخل یک اتاق، با هم نشستیم. چند لحظه اون به من نگاه میکرد، من به اون نگاه میکردم، با کلماتش مرا نوازش میداد. گفت به جایی رسید که دیگر عقل من پوشیده شد، تا جایی رسید که دیگر عقل من کار نمیکرد، هیچ اصلا فرصت فکر کردن به من نداد. آنقدر با کلماتش مرا تشویق کرد که دیگر من هیچ چیز را ندانستم. روی مرا اونجا سیاه کرد، روی مرا اونجا سیاه کرد. گفت بعد از این که دیدم همه کار از کار گذشته است، بعد از این عمل زشت
که همه آبرویم رفته بود، عزتم رفته بود، عزتی که خدا داده بود که باید با حلال اون مورد استفاده قرار بگیره، با حرام از پیشم رفت. گفت چشمم بینا شد. گفت چنان گریه کردم. گفتم چی کردی؟ گفت نگران نباش، با تو ازدواج میکنم. گفت از اونجا بیرون شدم، با گریه آمدم خانه. اهل خانواده‌ام نمیدونست که چی آتش در درون من شعله ور شده. گفت فقط با خود گریه میکردم و غم و اندوه وجود من را گرفته بود. چند روز دیگر خبری از این جوان نشد. گفت خود را امید میدادم که جوان پیدا میشه. میگه یک روز با من تماس کشید. میگه وقتی که دیدم شماره جوان است، چشمایم برقک خوشی زد که حتما این جوان تصمیم گرفته که با من ازدواج کنه. گفت بیا. میگه رفتم، گفت کار مهمه دارم. گفت رفتم به سیت موترش، من نشستان برای ما گفت که دیگر حرف از ازدواج نزن، ما با تو ازدواج نمیکنه، ولی با من این گونه باید زندگی بکنی. هر وقتی که تو را خواستم باید بیایی و الا آبروی تو را میبرم. گفتم هیچی از دست تو ساخته نیست. گفت همه چیز ساخته است. گفتم چی؟ گفت بیا سعی کن این را. میگه دیدم که داخل همون تلویزیون موتر خودش یک فیلم را گذاشت. دیدم که همون فیلم لخت و برهنه من که با من زنا کرده با کامره مخفی را فیلمبرداری کرده است. گفت بیا. به افغانستان ما اتفاقات زیاد افتاده است. گفت بعدش گفت این را ببین، همه را در صفحات مجازی پخش میکنم اگر به سخن من گوش ندادی. گفت دیگر من تسلیم شدم، دست پای من را بسته کرد. گفت هر روز هر رفیق و دوست خود را می آورد و من را به عزت میکرد. من چیزی گفته نمیتونستم. گفت دیر نگذشت که یک روز این را در صفحات گذاشت. گفت اول کسی که دید پسر کاکای ما بود. که دید. گفت من خبر شدم پدر مادرم دید. گفت دیگه هیچ راه نداشتم، از خانه فرار کردم. آثار شوم و گناه 5 دقیقه لذت گناه تو را به کجا میکشانه؟ 5 دقیقه لذت و گناه همه چیز را از یک انسان میگیرد. با خدا عزت دنیای تو میگیره. دیگه هر چه بکنی بشوی پاک نمیشه. چنان لکه ننگین به دامن تو چسبیده که دیگر پاک نمیشه. خیلی کسا بودن که به سر این جرم گرفتار شدن، حتی به سر این جرم کشته شدن. رفتن که جسد لخت هر دوشون را یک جا پیدا کردن. فرزندانشان از این کشور فرار کردن، رفتن به کشورهای اروپایی زندگی میکنن، ولی اونجا هم آرام نیستن. میگه وقتی این را دیدم فرار کردم، رفتم به جای زندگی میکردم. هر روز هر کی از من استفاده میکرد. دیگر من اون نفر نبودم. دیگر از حیا خبر نبود، از شرم خبر نبود، از نماز خبر نبود، از حجاب خبر نبود. همه از پیشم رفت. گاهی بعضی گناه ها آدم چنان دل سرد میکنه که دیگر نمیتونی عبادت بکنی، دیگر نمیتونی نماز بخوانی. چنان تنگی بر تو پیدا میشه، چنان ناامیدی بر تو پیدا میشه، دیگر همه چیز رو از دست میدی. جوان عزیز این خیانت را نکن. جوان عزیز متوجه باش زندگی دیگران را نابود نگردانی. جوان به خدا، عذاب خدا دامنگیر می شود. کیفر گناه به سراغ تو می آید. گفت روز از روزها این جوان به من تماس کشید. همین دختر گفت در حالی که سکران بود، من گفتن امروز انتقام میگیرم، دیگر به من چیز نمانده، هر چی می شود بشود، من دیگر انتقام میگیرم. گفت رفتم کارد کلان هم به همراه خود حمل کردم. وقتی که نزدیک جوان شدم با کارد محکم به شکمش زدم، شکمش را پاره کردم، به گلونش زدم تا اینکه این جوان رو کشتم. گفت بعد پلیس رسید، مرا گرفت داخل زندان. من تا ابد داخل زندان حبسم. این نامه را از داخل زندان به جوانان روان کردم. گفت خبر شدم که پدر من از درد این بدبختی من، از این رسوایی من سکته کرده و جان داده است. 5 دقیقه آثار شوم و گناه چی کار میکنه جوان؟ فکر نکن که دیگه خیلی گناه کردم کسی ندید، خیلی گناه کردم کسی دنبالم نیامد، خیلی گناه کردم امارت و پلیس و حوزه و اینها مرا ندید. کی میبینه تو را؟ الله. اگر رسواکت کی میکنه؟ الله. لطف حق با تو مواساها کند، چون که از حد بگذرد رسوا کند. کم ندیدی، کم نشونی خیلی ها که رسوا شدن.